امروز و امشب آخرین ساعات سال میلادی 2019 رو میگذرم. سال تازه ای در پیش است. ساعتی دیگه 2019 میلادی جزئی بسیار کوچک از تاریخ خواهد. در ایران نیز چنین است. سال میلادی رخت برخواهد بست و خانه مهیا خواهد شد برای استقبال از سال نو میلاد. اما حکومتی که در ایران بر سر کار است، در سال میلادی گذشته چه دستاوردی برای مردم ایران داشت؟ رسم است که هر سال در پایان سال آنچه رو که در سال گذشته گذشت مرور می کند. در ایران اما چگونه بوده سال میلادی در حال رفتن؟ حکومت ایران به تقویم میلادی، به سال میلادی، چون به سال قمری، چون به سال خورشیدی، همون کرد که در این 40 سال انجام داده است. کشت، گرفت، به زندان فرستاد، شکنجه کرد، غارت کرد. دایره بین خود و مردم ایران رو عمیق‌تر کرد. خندقی بزرگ، سرشار از آزار و فقر و تنگ دستی و شکنجه، پر شده و از ابزار و کالاهای وجناس این گونه. به سال میلادی، به سال خورشیدی، به سال قمری، به تقویم همه ملل دنیا در سراسر تاریخ در سال گذشته، در 365 روز سال میلادی گذشته نیز چنین کرد. به سال میلادی گذشته شبنم دیانی کشته شد. به سال قمری و خورشیدی نیز آزاده زربی نیز کشته شد. به تقویم های مختلف در ایران گلناز سمساوی، علی غزلاوی، فاطمه حبیبی و صدها جوان ایرانی دیگر به سال قمری حکومت نیز همچون سال میلادی، همچون سال خورشیدی کشته شدند. به تقویم میلادی هزاران خانواده دیگر ایرانی داغدار شد. تقویمی که نخستین روزش از پشت بام مدرسه علوی آغاز شد همچنان ادامه دارد. تقویم تازه‌ای بود در تاریخ ایران. تقویمی سیاه. نخستین روزش نه با صدای آوای ساز و دهل که با صفیر گلوله های پشت بام مدرسه علوی آغاز شد. تقویمی 40 سال و چند ماه و چند روز است، چون هر تقویم دیگری پایانی دارد. بر این تقویم نیز پایانی، بر این تقویم و این سال و این سالهای سیاه تقویم فقیه پایانی است. تقویم تازه مردم ایران، نسل جوان ایران برخواهد آمد. خورشید آینده ایران رو جوانان ایران در حال برکشیدن هستند از پس سیاهی تقویم 40 ساله و چند ماه و چند روزه جمهوری اسلامی. تقویم تازه‌ای در راه است. سال تازه‌ای در راه است و سالهای تازه تری. بر شما، بر جوانان ایران، بر مردم ایران و بر نسل‌های آینده ایران خجسته و مبارک.
سلام، سلام به شما عزیزان در ایران و هر کجای جهان که هستید و در این ساعت به تماشای تفسیر خبر نشستید. از واشنگتن نیمه ابری با شما خواهم بود که هوای نسبتاً بهاری داره و نه سرد. همونطور که میدونید در شماره های اخیر تفسیر خبر ما میزبان میهمانان عزیزی بودیم از سراسر ایران، از تهران تا مازندران تا ماهشهر و جاهای دیگر در ایران، و باز هم اشاره کنم که این برنامه متعلق به شما عزیزان به ویژه جوانان گرامی ارجمند هست، صاحبان اصلی کشور، صاحبان ایران. با ما هستن امشب هم دو میهمان گرامی از تهران، شهریاد عزیز از کرج خواهند بود و نه از تهران، در نزدیکی های تهران، و محمد از تهران. شهریاد عزیز در بسیج بودن، یک شماره پیشین تفسیر خبر با ما بودن، با ما خواهند گفت از اونچه که در پس پرده در بسیج میگذره، عضو بسیج هستن ایشون، و همینطور محمد از وابستگی های خانوادگی در حکومت جمهوری اسلام. خوش آمدید و درود و سلام به شما شهریاد گرامی در کرج. من درود میفرستم خدمت شما جناب آقای چالنگی، میهمان عزیزتون و همه بینندگان عزیز تلویزیون ایران فردا. و به شما نیز سلام و درود میگیم و خوش آمد آقای محمد عزیز در تهران. درود میگم به شما آقای چالنگی و همه هموطنان عزیزم و میهمان گرامیتون، در خدمتتون هستم. سپاس از شما. شهریاد گرامی، ببینید شماره پیش که با ما بودید اشاره کردید که در بسیج هستید. این در بسیج بودن بلافاصله به ذهن تداعی میکنه که در سرکوب ها بسیجی ها نقش دارن. از طرف دیگه ما شنیدیم خبرهای چندان تایید نشده که خیلی اصلا در بسیج که واقعا دلشون با مردم هست، اما به ناچار یا به دلایل دیگه همچنان به وظایفی که حکومت بهشون میده عمل میکنن. از زبان شما میشنویم، شما چه میکنید در بسیج یا اون چیزی که در مورد بسیج مردم میدونن و چه اندازه منطبقه بر واقعیت؟ من اجازه میخوام جناب چالنگی ابتدا عرض کنم خدمتتون که یه گریزی بزنیم به برنامه قبل، که در کامنت هایی که بنده خودم میدیدم بعضی از هموطنان خب با توجه به چهره که از بسیج در ذهنشون متولد شده فکر میکنن که همه بسیجی ها واقعا به صورت یک ربات در اومدن و فقط فرمان حالا مقام معظم رو انجام میدن و کشتار انجام میدن، و من میخوام بگم اینطوری نیست. من میخوام برگردم به فلسفه به وجود اومدن بسیج و اصلا ماهیت واقعی بسیج. ما در یه شرایط جنگ 8 ساله ابتدای پس از انقلاب، جبهه‌های ایران خب خالی شده بود از گارد ارتش و سربازان، و شرایط جوری بود که مجبور بودن مردم رو به سمت جبهه‌ها گسیل بدارن، و با به اصطلاح فراخوانی که داده شد، مردم و جوانانی به صورت هیچ چش داشتی هم نداشتن به سمت جبهه‌ها رفتن که بتونن از مرز و خاک و ناموس و شرفشون دفاع کنن در مقابل دشمنی که به ما حمله کرده بود. ولی متاسفانه بعد از اینکه جنگ تمام شد و پایان پذیرفت، حاکمیت مسئله بسیج را به استخدام خودش در آورد. حتی اسم شهدا، جانبازان و کسایی که به هر طریقی هر جور که تونسته بودن در حمایت و دفاع از مملکتشون کاری انجام داده بودن، حکومت سعی کرد اینها رو به استخدام خودش در بیاره و ذهن و فکر اینها رو اونجور که میخواد شستشو بده و در جهت هدف خودش این ذهن و فکر اینها رو هدایت کنه. متاسفانه خب نیروهای بسیج هم در اون مخشویایی که میشن مسائل اصلی جامعه رو قاعدتا و غالبا از یاد میبرن و فکر میکنن که مردمشون که در خیابونها اعتراض میکنن اینها دشمنانشون هستن، در صورتی که اینها پدرانشون هستن، برادرانشون هستن، فامیلشون هستن، خواهر و برادرشون هستن.
و اینها متاسفانه این شرایط رو حکومت به وجود آورده و ما باید این مسائل رو از هم تفکیک کنیم به نوعی که اون بسیجی هایی که به شکل یک ربات در اومدن و بدون هیچ تفکری، بدون هیچ فکر قبلی کار کشتار انجام میدن و در خدمت دیکتاتور هستن، با اون کسایی که واقعا معتقدن به مسئله واقعی و اسم بسیج و دفاع از ناموس و شرفشون و حمایت از مردمشون، اینا را تفکیک کنیم. امیدوارم که حالا بعضی از دوستان گفتن چرا. بله بفهمید. بفهمید شما. ببینید شهید عزیز، ببینید این نکته راجع به جنگ که میگید ناچار شدن، خب خود حکومت ناچار کرد، اومد و ارتش رو به اصطلاح از هم پاشون. همین آقای قرضی در همون موقع لشکر 92 زرهی خوزستان رو که یکی از نیرومندترین نیروهای زمینی ایران بود از خوزستان منتقل کردن چند ماه قبل از جنگ و بقیه کارها. وارد اون تاریخ من نمیشم. بله رفتن در دفاع از کشور و آمدن و بسیاری از بسیجی ها در همون موقع در همراهی با سپاه به مقاماتی رسیدن که امروز میبینیم. اما نکته اینجاست، شما میفرمایید چرا مردم باید جدا کنن؟ بسیجی ها میان آدم میزنن، میکشن، میگیرن، میبندن، همه این کارها. به گفته شما یک عده‌ای هم در بسیج هستن مثل شما که برای دفاع از شرف، ناموس رفتن در جنگ و الان دارن چه میکنن؟ خب اونها هستن که باید اقدامی بکنن، بیان بگن آقا شما دارید آبروی ما رو میبرید، ما قرار برای دفاع از ناموسمون رفتیم در جنگ، حتی کشته شدن دوستای ما، الان نوامیس ما رو به اصطلاح که داریم صحبت میکنم در خیابان ها دارن میزنن میکشن. مگر نوامیس همین جوانهای نازنین ما نیستن؟ مگر همین هایی نیستن که این روزها کشته شدن؟ این به حیثیت اون کسانی که شما اشاره میکنن خب لطمه میزنه. چرا باید از مردم توقع داشت که بیان جدا کنن؟ خیر، این بسیجی یه نوع بسیجیه، اون یکی یه نوع بسیجی دیگه است. بفرمایید. حق با شماست جناب آقای چالنگی. من میخوام برگردم به ابتدای اون شرایط بحرانی انقلاب. خب یعنی یه انقلابی خواسته یا ناخواسته، درست یا نادرست، بر مملکت و ملت ایران تحمیل شد. مردم ایران زمانی که صبح از خواب بیدار شدن دیدن که شاه مملکتشون مملکت رو ترک کرده، در خیابان‌ها کشت و کشتار، حملات به اصطلاح خونینی انجام میشه، بمبگذاری میشه، شرایط به نحوی بود که باید یک حکومتی جدیدی مستقر میشد. حالا عده‌ای هم از این آب گلالود سوء استفاده کردن، ماهی خودشون رو گرفتن و اینها اومدن به اصطلاح به اسم دین، این خیلی مهمه تاکید میکنم، به اسم دین بر مردم حاکم شدن و اونجور که خواستن سعی کردن مردم را به اون سمتی که میخوان هدایت کنن. در ابتدای انقلاب ما نمیخوایم برگردیم به اون شرایط اون موقع. میخوام به شما بگم که جوانانی که به اصطلاح در مکتب پادشاهی تلمس کرده بودند و درس خونده بودند، با فراغ بال از خود گذشته، از جان گذشته به سمت جبهه‌ای رفتن که فقط هدفشون و فکرشون دفاع از مملکت و خاک و ناموسشون بود. ولی ما امروز میبینیم جوانانی که در مکتب جمهوری اسلامی تلمس کردن، درس خوندن، اینا به اصطلاح بهشون یاد دادن که چطور زندگی کنن. متاسفانه ارتباط ما با کرج باز دوچار اشکال شد. باز خواهیم گشت به کرج دوباره به مزید برقراری ارتباط و به تهران میریم. خوش آمدید دوباره به شما محمد عزیز. اون چی رو که شهیاد گفت شما چطور ارزیابی میکنید به عنوان یک ایرانی که در داخل ایران هستید؟ خدمت شما عارضم که آقای چالنگی، ایشون از یک باب درست میفرماین. در بسیج دو دستگی وجود داره، یا دو نوع، بهتره بگم دو نوع بسیجی وجود داره. یه بسیجی هستش که با مردم، حالا از لحاظ اعتقادی، از لحاظ خانوادگی، تو در اجتماع هستن، دارن با این مردم زندگی میکنن، با این خانواده میشناسنشون، اونها میشناسنشون
محلی هستن، تو پایگاه های محلات هستن، اینا آشنا هستن، مردمی هستن، مساجد جوانهای اونجا همه میشناسنشون، یه تعداد اینا هستن که اینها طبیعتاً دلشون با مردم مشکلات با خبرن، خانواده هاشون درگیرن و با این مصائب و مشکلات روز درگیر هستن و به خوبی واقفن. ولی یه عده‌ای هستن که منافعشون ایجاد میکنه، کاملا افراد بی سوادی هستن، از لحاظ سواد خیلی کم سواد هستن، فقط در مورد یک چیز و اون هم جمهوری اسلامی و حضرت آقا سوزنشون گیر میکنه و در این یک مورد هیچ گونه بحثی باهاشون نمیشه کرد، گوش به فرمان هستن و بسیار هم آدمای فاسدی هستن. به اون صورت آدمای فاسدی هستن که اصلا اشخاص سالم در داخل اینا نمیتونن کار بکنن و اگر هم جایی براشون حالت سد معبر پیدا بکنن اثر راورشون میدارن. نمونه های زیادی حالا حداقل من خودم دیدم و یا هستن در جریان هستم که چجوری مخصوصا از سال 88 به بعد که یه خورده شکاف بیشتر شد این اتفاقات نمایان شده. ولی ایشون که میفرمایند که به این صورته که ابتدای جنگ بسیجی ها اومدن و اینا، اصلا دیگه الان جوانای امروز جوانای اون روز نیستن. اون یک نسلی بود که اون دوران بزرگ شده بود، به اون دوران گذرونده بود، تحصیل کرده بود، با اون شرایط اون روز جامعه. امروز جامعه جوانایی که امروز هستن 17 18 20 25 که همشون هم بیشتر به خاطر منافع شخصیشون هستش که میره. اونایی که سنشون بالاتره، بله من از ایشون قبول میکنم که یه مقداری زیادی به مردم نزدیک هستن، ولی مخصوصا جوانترا اصلا اینجوری نیست، فقط به خاطر منافع، برای استخدام، برای سربازی، برای دانشگاه میرن، ثبت نام میکنن، یه دوره هایی هم میبینن جسته و گریخته که باز هم توی همون هم فساد وجود داره. تعدادی که ثبت نام میکنن رئیس پایگاه ها، وجوهاتی که میگیرن یا امتیازاتی که میگیرن به نفع خودشونه، به خاطر ارتقا پیدا بکنن به جای بهتر. ولی در مجموع من اگر بخوام نتیجه گیری بکنم، اون اشخاصی که به مردم نزدیکترن و خانواده ها میشناسنشون، اونها دست به کشتار نمیزنن، این کار را اصلا نخواهند کرد. بله خب ممکنه چون این کنن، یعنی دست به کشتار نزنن یا چون این نکنن. بله به عنوان سیاسی لشکر آقای سالنگی شرکت میکنن، به عنوان اینکه یه زد و خوردی بکنن در نهایت این کار رو انجام میدن، ولی اهل این که بخوان قناسه دستشون بگیرن و مغز کسی رو داغون بکنن نیستن. ولی یک عدهشون عده قلیلی هم هستن که هستن و اگر این اعتراضات و اعتصابات بکشه به دو روز، بکشه به سه روز، بکشه به چهار روز، قطعاً ببینید که اینها هم توشون ریزش پیدا میشه، یعنی اینها هم حاضر نیستن ادامه بدن، برای اینکه محل محور هستن. وقتی محل محور هستن یعنی اینکه اهالی محل، اهالی پایگاه اونجا میشناسنشون و اگر این کار اتفاق بیفته جوانای اون محل به گونه دیگه ای با اینا برخورد میکنن. بله. که باید تفکیک بکنیم این دو دسته رو که تو بسیج هستن و خوشبختانه در سالهای اخیر ریزش بسیار زیادی توی این گروه ایجاد شده. مثلا به عنوان مثال همین دیروز 9 دی بوده که برای سال 88 بله. و اون قضیه مجبور شدن، اگر قرار بود که بخوان در تهران یا همچین کارناوالی را بندازن، خیلی راحت میتونستن از بسیجی هایی که ثبت نام کردن تقاضا کنن بیان، احتیاجی نبود. شاید بالغ بر 200 تا اتوبوس از شهرهای، از شهرستانهای مختلف تهران اینا را آورده بودن برای راه پیمایی.
که هر کدومشون هم مواجب خودشونو میگیرن، ثبت نام میکنن، معلومن کیان، از کجا اومدن و پولایی هم به حساب اینها میره. اینا اگر واقعا انقدر اقبال داشتن در بین این بسیجی ها، کافی بود در همین تهران و کرج که تقریبا یک چهارم جمعیت ایران و این دوتا استان داره تشکیل میده، استان البرز و استان تهران. اصلا نیازی نبود که بخوان برن مثلا از دهاتهای ورامین چیزی رو بیارن. اینه که این اتفاق افتاده خوشبختانه. بله قطعا هم چنینه، قطعا هم چنین هست، ولی این رو قطعا و حتما بسیجی ها میدونن که مردم نمیان از اونا تشکر کنن یا وظیفه‌ای ندارن، چون شما قمه ای بر سر ما نمیزنید ما متشکریم و حساب شما جدا میکنیم از بقیه. باید اینو در عمل نشون بده که اشاره کردید ریزشی هست در اینها، در این بسیج بوده و آمدن و به مردم پیوستن، حالا مستقیم غیر مستقیم هر چی که بوده. ارتباط ما نمیدونم در چه وضعی هستیم با کرج، آیا برگزار شده، برقرار شده؟ از اتاق فرمان به من هنوز خبری ندادن. با من هستید شهیاد عزیز در کرج؟ جناب سالنگی من صدا شما رو دارم. بله، پرسش من از شما همینه باز، آیا شما هم همینو میبینید که ریزشی بوده، اون چی که محمد گفت ریزشی بوده در بسیج طی این مدت و در گامهای بعدی، چنانچه مردم استمرار بیشتری داشته باشن در اعتراض خودشون، مثل اون چی که در عراق هست، در میدان تحریر بغداد همچنان مردم هستن و به دنبال خواست خودشون، ریزش های بیشتری رو شاهد خواهیم بود. شما که در بسیج هستین به ما چه خواهید گفت از پشت پرده این تشکیلات ضد مردم ایران؟ من ابتدا از شما عذرخواهی میکنم به خاطر ارتباط نامناسبی که هستش، به خاطر بحث اینترنته که متاسفانه ارتباط قطع میشه. بعد عرض من خدمت شما که بحث ریزش رو فرمودید، من برنامه قبلی اشاره کردم به اتحاد مردم. یکی از عوامل اصلی که به اصطلاح سازمان بسیج گرفت از هم گسیختگی و به اصطلاح جدا کردن صفوف مردمه. یعنی بسیج برخلاف اون چیزی که خودش اتحاد ایجاد میکنه برای خودش، باید بیاد اتحاد مردم، یعنی یکی از مأموریت‌های اصلیش اینه، بیاد اتحاد مردم رو از بین ببره با رسوخ کردن بین لایه‌های مردم و در صف اعتراضات. بسیجی‌ها یکی از به اصطلاح عواملی که باید اطاعت کنن همینه که مأموریتشون رو به نحو احسن به این شکل انجام میدن که بیان در اعتراضات قرار بگیرن تا زمانی که اعتراضات از دست به اصطلاح مأمورین انتظامی خارج نشده در صفوف مردم قرار میگیرن تا بتونی بهانه‌ای به دست نظام برای مقابله با اینها به اصطلاح به دست بیارن. و این به این شکلی که میان شروع میکنن به تخریب اموال عمومی، تخریب اموال خصوصی مردم، تخریب منازل، ماشین‌ها. متاسفانه در این بینم، چون عرض کردم که در برنامه گذشته رهبری منسجمی وجود نداره، جوانان ما متاسفانه تحت شرایط به اصطلاح جوانی و غرور جوانی و اون عشق و حالی که دارن به سمت اینا کشیده میشن و اونا هم مجاب میشن به نوعی که شروع کنن به تخریب و این بهانه میشه برای حکومت برای مقابله با به اصطلاح اعتراضات بر حق مردم. من میخوام از زمانی که از سال 88 شروع کنم که اونطور به بچه های مردم رو از پشت بام های بسیج و مقر بسیج هدف قرار میدادن و مثل برگ درختان پاییزی اینها را روی زمین مینداختن. از ولی همین شهیاد عزیز ببینه، همین آدمی، همین بسیجی که از بالای پشتبون تیراندازی میکنه به یک جوان ایرانی و میکشه یک جوان ایرانی، فاطمه حبیبی یا مینا شیخی یا علی ازلاوی، این بسیجی چه مزایایی به دست میاره؟ چقدر مواجبشه، حقوقشه،
چی بهش میدن؟ اگر به شما عرض کنم که شاید از نظر مالی خیلی تأمین نشن نیروهای بسیج، ولی امتیازاتی که میگیرن در مدت زمان سربازی، در ورود به دانشگاه، در گرفتن پست و به اصطلاح پست های دولتی و به اصطلاح پست هایی که در جای مختلف به وجود میاد، مشاغل در ادارات، در کارخونه ها، خیلی مثمر ثمر هست که شما حتما در بسیج بوده باشی و یک مدتی رو در بسیج گذرونده باشی و عضو فعال بسیج باشی. یعنی اگر عضو فعال بسیج باشی، شما بدون هیچ کنکوری وارد دانشگاه میشی و حتی در دانشگاه آزاد از شما نسبت به دیگر دانشجوها کمتر هزینه میگیرن و در ادارات به عنوان عناوین مختلف شما استخدام میشی. خب اینا هستش، این یکی از علتهای این که جوانها، حالا همه رو نمیگم بخوام همه رو با یه چوب برونیم، همشون نه، ولی اون تقریبا میشه بگفت که اکثریتشون به خاطر همین مسائل هست، چون شرایط اقتصادی واقعا مشکل هستش، به خاطر این مسائل هست که وارد بسیج میشن. و وقتی هم وارد شدن، خب در اون کلاس های توجیهی ابتدایی بسیج مغزشویی میشن و اینها دیگه در اختیار اون نظام حاکم در میان و به هر سمتی که بگن اینا هدایت میشن. من چون برمیگردم بفهمید، اجازه بدیم من نظر محمدم بپرسیم در این زمینه و حتما باز خواهیم گشت به این مسئله مغزشویی، چگونه مغزشویی میکنن. روز گذشته میهمانی داشتیم از شیراز که در این زمینه هم اشاراتی داشتن. به هر حال این جالبه که در ایران استعداد داشتن دانش، شایستگی برای ورود به دانشگاه، همه اینها تحصیلات اساسا مهم نیست. هموطن تو اگه کشتی میتونی بدون کنکور و همه چیز به دانشگاه بری، مزایایی هم داره. این همون معنویت، همون انقلاب فرهنگی است که امثال عبدالکریم سروش، سعید حجاریان ها از بیرون اطلاعات و امنیتش انجام میداده، عبدالکریم سروش و همه اینها پایه‌گذاری کردن. این همون انقلاب فرهنگی است و دار و دسته عبدالکریم سروش در اون زمان که همچنان پیامداش میبینیم، دستاوردهای انقلاب فرهنگی ادامه داره. این رو من همینجا بگم که بله، و الان هم بهانه اینه که متحول شدن و از مولوی شناسان شدن فلبداهه، امثال عبدالکریم سروش. همونطور که ابراهیم یزدی هم بنیاد دادگاه های انقلاب گذاشت با بازپرسی هایی که از امیران ارتش در روزهای اولیه انجام داد و پخش شد. بنای چنین مجموعه ای رو باید در اون زمان ها جستجو کرد، ابراهیم یزدی ها، عبدالکریم سروش ها و همه اونهایی که گوشه ای از این بنای امروزی رو زیربناشو یا پیش اونا افکندن. بدون هیچ تردیدی در این برنامه هم باز هست تفسیر خبر به روی همه کسانی که من در اینجا از اونها اسم میبرم بیان و بنشینن و پاسخگو باشن در مناظراتی که آزادانه برگزار خواهد شد. هر دار و دسته و هر نماینده، یا هم از اونهایی که در داخل هستن و هم از اونهایی که در خارج، رفتن به دانشگاه لازمش کشتن هموطنان هست و امتیازی از این بابت. در آمریکا اگر مدال‌آور المپیک بودید، امتیازی برای شما از نظر شهریه دانشگاه قائل خواهند بود و از این موضوع. به هر حال و جاهایی. محمد عزیز شما بفرمایید، شما آیا داره وابستگانی هستید؟ اونطور که اشاره کرده بودید پیش از برنامه، و آیا در بسیج هم یا در سپا؟ جناب چالنگی، در مورد این که بله، و در مورد صحبت هایی که دوست ما فرمودن که بسیج کارهایی میکنه، خرابکاری میکنه و شهروندای ما میان و اضافه میشن و شروع میکنن به تخریب، اینجا رو من یک مقداری با ایشون زاویه داره صحبتام، که حالا حداقل موضوع اینه که این دفعه دیگه ما شاهد این موضوع به صورت عیان بودیم. یعنی کاری که اینها میکنن با یه چوب در ضد سرقت بانک و با
4 تا ضربه در رو میندازن بیرون، مواد انفجاری دارن، خمیرای انفجاری دارن که اگر شما بخوای اون بانک رو تخریب بکنی 2 روز طول میکشه بخوای تخریب بکنی، در ظرف نیم ساعت ساختمون تخریب میشه. یا پمپ بنزینا رو تمامش رو آتیش میزنن. اصلا اتوبان امام علی بودم، من خودم اونجا بودم که شروع کردن به زدن و مردم خوشبختانه هوشیار شدن و میدونن که اینا جزء اموال خودشونه، آسیب نمیزنن. در نهایت اینه که حالا اگر عصبانی بشن، کتکی بخورن، چوبی بخورن، حالا اگه نردهی دستشون باشه یا چراغ راهنمای رانندگی یا تابلوی، در این حد عصبانیت خودشون رو بخوان خالی بکنن چرا، ولی این که بخوان اون این کارا رو بکنن اصلا نه در شأن مردم ایرانه، نه فرهنگ جوانای امروزی ما اینه، به این صورت نیست. این کار کار کساییه که دورش رو دیدن و دورشون هم کامل دیدن و جوانهای ما اصلا وارد این بازی ها نمیشن. مثلا اتوبان البته شهیاد عزیز اشاره کردن که شهیاد اشاره کرد محمد عزیز که کارهایی که بسیجی ها میکنن همین فرمایش شما رو تایید میکنه گفتاییشون. این زمینه‌ساز تحریک‌هایی هم ممکنه بشه. نگفتن که من استنباط نکردم که قطعا و حتما مردم هم چنین میکنن. بسیجی ها چنین میکنن، ممکنه زمین ساز بشه. بفرمایید. محمد عزیز. بله. به عرضتون برسونم که نه، مردم وای میسن معمولا خیلی مثل دوره یه سال 57 شورش 57 نیستش که دیگه بخوان اون کارا رو بکنن، که اونم یک عده خاصی بودن. معمولا با شعار دادن، معمولا با تجمع کردن، معمولا با حالا این دفعه که عیان‌تر بود تو اتوبان وایسادن. ولی من از شما یا همه بینندگان میخوام به این نکته توجه بکنن که ماشینی که میاد توی اتوبان وای میسه و آجر رو خالی میکنه میره و خاک میریزه، یا ماشینی که میاد توی اتوبان وای میسه بوتونی که بوکسر بوتونی که حداقل 15 میلیون 20 میلیون پولشه خالی میکنه وسط اتوبان میره، اینا کار مردم نیست. در حالی که در همه جا پلاکای اینا در طی مسیر هستش و اصلا کسی این کارو نمیکنه، هیچ عقل سلیمی این کارو نمیکنه، مگر اینکه یه شرکت پیمانکاری بزرگی باشه که همون دقیقه با راننده تماس گرفته بشه بگن آقا آجر رو خالی کن، بوتون رو خالی کن وسط اتوبان، که این اتفاق بیفته، دست اینها باز بشه برای ضرب و شتم و مسائل بعدی و چسبوندن اینها به اشرار، عوامل بیگانه، دستگاه نمیدونم صهیونیستی متعلق به از غرب دستور گرفتن، رسانه‌های خارج از کشور رو اینا تأثیر گذاشتن و الی آخر چیزایی که دیگه طی این سال‌ها دیگه همه از حفظ شدن. ولی این که مردم بخوان به این صورت باشه نیست. تنها ایرادی که مردم الان دارن اینه که به صورت جزیره‌ای عمل میکنن. یعنی بازار ناراحته، سال 96 ناراحت بود، میگفت دلار 10 تومانی نمیخواین، اومدن تا جلوی مجلس هم اومدن، ولی هیچ کدومشون بنزین دستشون نبوده پاسگاه آتیش بزنن، پاسگاه دم مجلس رو، یا سنگ دستشون نبوده بخوان پرتاب بکنن. از اون طرفه که شروع میشه و از قصد این کارو میکنن و این زد و خورد رو شروع میکنن تا اینا رو بچسبونن به اشرار، تا اینا رو بچسبونن به جاهای دیگه که راحت تر بتونن محاکمه بکنن، برای مردم و از آن عمومی جا بندازن که آقا ببینید اینها اگر اتفاقی بیفته شما از اینها امنیت نخواهید داشت. بسیار خوب، برگردیم به کرج. محمد عزیز و اون پرسش من به قوت خودش باقی هست. آشنایان، دوستان، که از کسان وابستگانی میشناسید که در ارگانهای حکومت مثل سپاه، پاسداران، بسیج و جاهای دیگه باشن، به این سوال بعد از بازگشت از کرج حتما در میون خواهیم گذاشت. و شهیاد عزیز، صحبت شستشوی مغزی بود. شستشوی مغزی چه مواردی رو برای شستشوی مغزی استفاده میکنن در کلاس‌های توجیهی یا هر چی که هست؟ بله، یک جوان وقتی که وارد مقر بسیج میشه، ابتدا خب خودمون
شخص به صورت خیلی حرفه‌ای و کاملا اطلاعاتی بازجویی میشه که چرا اومده، علت این هدفش چی هستش. الو، بله بله صدای شما دار. بله، من عرض کردم خدمتتون که گزینش شدیدی میشه. یک شخصی که میخواد وارد بسیج بشه، اینجوری هم نیست که در بسیج باز باشه و هر کسی بتونه وارد بشه. اینا کسایی رو میخوان که عملا از نظر فکری چنان نزدیک شده باشن به فکر دوستان، حالا من اسمشون رو میذارم دوستان، اینها کسایی رو میخوان که از نظر فکری یک شرایطی رو داشته باشن مثل موم که بشه روی اینو کار کرد و تغییر شکلشون داد، ماهیتشون رو تغییر داد. شستشوی مغزی، کلاس های ابتدای هر به اصطلاح ثبت نام هایی که هر ماه هستش در به اصطلاح مساجد در خود به اصطلاح ناحیه بسیج، مقامات بسیج ناحیه محلات، اینا ثبت نام میشه. هر ماه میتونن جوانان و به اصطلاح محصلین به اونجا مراجعه کنن و حالا با توجه به شرایطی که هستش اونجا در کلاس های مختلفی ثبت نام میکنن. کلاس ها معمولا کلاس های آموزشی فرهنگی هست، کلاس های ورزشی هست، کلاس های جهادی هستش که اینا اونجا آموزش میبینن که بتونن با دعای جهادی مثلا به سایر نقاط ایران برن و اگر کاری از دستشون برمیاد حالا در هر تخصصی که دارن بتونن اونجا انجام بدن. به صورت کلی وقتی که شما وارد اونجا میشی، فکر شما رو به یه سمت و سوی میبرن. فکر شما رو میبرن که اولا که آقای خامنه‌ای نماینده برحق خداست، جانشین امام عصر روی زمین و باید ما کاری بکنیم که ایشون بتونه این زعامت و رهبریش رو در سراسر دنیا و گیتی گسترش بکنه و پهن کنه و بتونه بر همه مردم حکومت کنه و همه رو به سمت دین اسلام، مخصوصا مذهب شیعه اثنی‌عشری هدایت کنیم. و این واقعا که من به شما میگم یک چارتره، یعنی در خود بسیج این نقشش کشیده شده که اونجا به شما میگن ما اهدافمون اینه و الان اینجا قرار داریم و تا مثلا سال فلان باید به اینجا برسیم. این مخشویا میشه. جوانی هم که میره اونجا بهش سریعا اینا رو به کلاس های به اصطلاح آمادگی دفاعی میفرستن، گاهن اینا رو به میدان های تیر میفرستن، تفنگ بهشون میدن و اون شرایط. خب بالاخره یک کسی که 17 18 سالشه 16 سالشه برای اولین بار احساس قدرت میکنه، هر کسی که از نظر فکری آماده نباشه و تفنگی دستش بدید، خب شما فکر کنید که این آمادگی رو نداشته باشه، احساسی که قدرت مضاعف میکنه و فکر میکنه که خوب چه خوب که میتونه از این تفنگ استفاده کنه و الان یه آدم قدرتمندیه، میتونه جلوی ماشین ها رو نگه داره. شما فکر کنید که اینها میان جلوی ماشین ها توی خیابون های مختلف ایست بازرسی میزنن و تحکم میکنن این جوانی که مثلا 16 17 سال داره و یک فکر کنید که مثلا پسر عموش، دوستش، برادرش، همسایش، حالا یک آقا پسری با یک دختر خانمی در ماشین نشستن حرکت میکنن. اینها میان به خاطر اون به اصطلاح عقده ای که در فکر اینا. چقدر به اینا پول میدن شهیاد عزیز؟ صدای منو دارید شهیاد عزیز؟ الو، ارتباط صدای منو دارید شما؟ بله بله صداتونو دارم. ببینید این مثلا همین جوون 16 17 ساله‌ای که میره از وقت کجاش میزنه؟ کارش میشه همین و بابت این کار چه بهش حقوقی میدن؟ چقدر کلاس‌های فوق‌العاده است. عرض کردم که شاید از نظر مالی خیلی به اصطلاح چیز خاصی نباشه که من عرض کنم خدمت شما که مبلغ بله، خیلی خاص. بله ولی پدر و مادر مگه نداره همین بچه، همین جوان هر چه که هست؟ این ببینید جناب چلنگی، ما باید با واقعیت ها کنار بیاییم. در مملکتی که الان همه مملکت به سمت دلالی داره حرکت میکنه، یعنی شما خانواده ها رو میبینید که به هر شکلی میخوان کسب روزی و معاش کنن، شرایط اقتصادی بسیار وخیمه،
و اگر که یک شخصی بتونه بچه‌شو به صورت بدون اینکه بخواد کلاس کنکور بگذرونه، بدون اینکه بخواد شهریه یک دانشگاه بده، دانشگاه بفرسته، خب براش خیلی به صرفه تره، میتونه از اون هزینه‌هاش در جای دیگه استفاده کنه. 100% این اکثر این خانواده‌هایی که مثلا خانواده‌هایی که سطح پایین‌تر جامعه هستن یا سطح متوسط جامعه هستن مخالفتی نمی‌کنن، شاید مگر اینکه خانواده کلاً از نظر فکری تفاوت و زاویه‌ای با شرایط بسیج و نظام و به اصطلاح رژیم داشته باشه که اونا مخالفت میکنن، ولی در کل اگر بخوایم که روی این قضیه به اصطلاح زوم کنیم، نه، اکثر خانواده ها مخالفتی نمیکنن به خاطر اون شرایطی که بعد از به اصطلاح ثبت نام و به اصطلاح ورود این شخص به بسیج براش در نظر گرفته میشه مخالفتی نمیکنن. من میخوام ریزش ها رو عرض کنم خدمت شما که از سال 88 ریزش ها خیلی شروع شد، زیاد شد. از آبان ماه که به صلاح مردم وارد خیابون ها شدن و برخلاف سال 88 که طبقه روشنفکر و مطالبه‌گر سیاسی وارد خیابون ها شده بودن و کسی دغدغه معاش و نان و اینها رو نداشت، امسال در 98 مردم دغدغه نان و معاش داشتند و این قشر مستضعفی که در همین چند وقت اخیرم جناب آقای خامنه ای به اصطلاح تفسیرشون رو از مستضعف تغییر دادن و مستضعف رو به گونه دیگه معنا کردن برای اینکه یه فرار به جلوی داشته باشن. ما تا حالا به اصطلاح خودمون رو رژیم یا مملکت یا حکومت مستضعفین جهان میدونستیم، ولی امروز مستضعفین اومدن روبروی این نظام قرار گرفتن و این مستضعفین که اومدن روبروی نظام قرار گرفتن، آقای خامنه ای مجبور شد که کلمه مستضعف رو به تفسیر به رأی کنه و تغییر بده به نفع خودش، که مستضعف فعلا بالقوه چون بنده رهبر و پیشوای مسلمین جهانم و جانشین خدا بر زمینم، پس من مستضعفم. عملا خودش رو مستضعف میدونه و ما به این نکته رسیدیم که این همه بنیادهایی که در ایران وجود داره و به انواع مختلف هزینه های سرسام‌آوری رو صرف به اصطلاح به وجود اومدن و ایناد میکنن و هزینه هایی که اصلا برای مردم در خوابشون هم نخواهد اومد، مثل بنیاد مستضعفان که یکی از بی سر و ته ترین بنیادهایی است که از نظر مالی و زمین و به اصطلاح چیزایی که داره، ثروتی که داره، شاید یکی از بیشترین بزرگترین ثروتمندان به اصطلاح جهان باشه به عنوان بنیاد، ایشون اومده. خب ما فهمیدیم که این هزینه ها رو که میفرمایند تا حالا اینها باید همه به مستضعفین برسه، تازه فهمیدیم که مستضعفین کی هستن. پس اینا درست میگفتن، باید مستضعفین. حتما به این نکته خواهیم رسید شهیاد عزیز، به این نکته. وقتی اون کوتاه صحبت ریزش ها بود و به این نکته که اخیرا در آخر شرکتی خواهیم رسید، اما برگردیم به تهران. محمد عزیز، ببینید، درباره افراد بسیج گفتن که بعضی هم از سر فقر و تنگ دستی هست که بچه های خودشون رو میفرستن برای چنین کارهایی در بسیج. شما در اطراف خودتون تا چند از این گفته رو منطبق بر واقعیت میدونید و تا چند از ادعای حکومت رو که اینا سربازان جان بر کف هستن و کف بر لب امام زمان هستن آمدن و از این شعارهای انقلابی اسلامی هرچه که هست در تبلیغات حکومت، چه هست قضیه؟ جناب چالنگی، در حداقل 10 سال گذشته تا به امروز من ارتباط تنگاتنگ و نزدیک داشتم، ارتباط تنگاتنگ و نزدیک با اعضا و خیلی جاها با رئیس های پایگاه ها. کاملا واقف هستم به این موضوع. چیزی که ایشون دارن الان عرض میکنن، ریزش بسیار بسیار شدید بوده و امروز با توجه به اتفاقاتی که الان افتاده بعید میدونم خانواده‌ای حتی به خاطر تنگ، من خودم پدر فرزندی هستم، به خاطر مسائل خدمت سربازی پسر من گفتش که من میخوام ثبت نام کنم. گفتم اشکال نداره، ثبت نام کن. هفته یک بار قرار بود برم این کلاس،
ثبت نام بکنن، یک ساعت وقت بذارن، میدون تیر میبرن. درست میگن، خب جوونه، اسلحه دستش میگیره، میدون تیر میره. ولی با همه این اتفاقاتی که داره میفته و برای جوونا خوشاینده، خانواده ها دیگه موافق نیستن. من از همینجا باید نوید پیروزی مردم رو به شما بدم که دیگه موافق نیستن بچه هاشون برن پایگاه های بسیج، مخصوصا با اتفاقاتی که اخیرا افتاده و قبلا مثل آقای طوسی و مسائل دیگه‌ای که حالا بچه های دیگه‌ای که توی پایگاه ها بودن اومدن تعریف کردن. از اون موقع به بعد ریزش خیلی بیشتر شده، مخصوصا از سال 88 و تا الان. و الان هم خانواده ها با همه مسائل و مشکلاتی که دارن حاضر نیستن که بچه ها رو بفرستن پایگاه بسیج که بخوان اسلحه یا باتون یا اینکه زد و خورد بکنن مردم رو بزنن. این اتفاقاتی که افتاده، اخیراً هم افتاده، همه کسانی بودن که دوره دیده بودن و کسانی بودن که جزو رده بالاهای بسیج هستن، جزو رده پایینای بسیج نیستن، جزو این دانش آموزان یا حتی دانشگاهی ها نیستن. اینا جزو رده بالاهای بسیج بودن. فیلم هاش هم که پخش شده، یعنی در دنیای مجازی چندین فیلمی که الان اومده که میگه سید بزن اون پیرن قرمز رو بزن یا اون پیرن آبی رو بزن، که شخص دیگه ای میگه که نه این کارو نکن، شاید به کسی دیگه ای بخوره. اینا همه دوره دیدن که با غناسه کار بکنن، با اسلحه کار بکنن، تک تیر اندازن. یه جوون بسیجی که 20 سالشه، 24 سالشه، 25 سالشه، دغدغه درس داره، مشکل خانواده رو داره، خانواده ها به راحتی کنار نمیان با این موضوع، خیلی حالت منفوری پیدا کردن نسبت به بسیج و رفتن و موندن در اونجا. اینه که در این مورد با دوست عزیزمون من مخالف هستم، ولی در مورد این که بله هستم، بیشتر کسانی هستن که در رده های بالا هستن، این کارها هم که کردن در سالهای پیش خودشون اعلام کردن. سردار همدانی اعلام کرد که ما از اشرار استفاده کردیم، حتی سال گذشته یکیشون هم توی زندان کشتن به خاطر اینکه همکاری نکرد. یکی دیگه شون رو گرفتن، همدان، که رفته بود اون آخوندی رو کشته بود که اجازه ندادن اصلا زنده بمونه، که اصلا ماجرا چیز دیگری بود، فقط کشتنش که پرونده این مفتوح نمونه. و در نهایت بسیار بسیار آدم‌های فاسدی هم هستن و هر کاری که بتونن میکنن و همه این کارها هم برای اینه که ارتقای پیدا بکنن تو موقعیت شغلی خودشون، یعنی در جایگاهی که هستن یا درجه بگیرن یا به پست بالاتری ارتقا پیدا کنن. این نکته رو اشاره فرمونده بودید، اجازه بدید این پرسش رو هم از شهیاد داشته باشیم. ببینید مثلا در همین آبان ما، روی همین موضوع و خیلی کوتاه بفرمایید ممنون میشم، در آبان ما این تشکل بسیج چجوری عمل میکنه؟ یعنی چجوری میان به میدون برای اونچه که سرکوب مردم هست، که البته اثری هم نخواهد داشت و نداشته. و یکی اینه، خیلی کوتاه بفهمید، یکی این که مجموعه مثلا بسیج در تهران یا کرج رو شما چقدر برآورد میکنید، چه تعدادی هستن؟ خیلی کوتاه بفهمید ممنون میشم. از کنم خدمت شما که من سوال دوم شما رو ابتدا پاسخ میدم که تعداد بسیجی هایی که به صورت فعال و سیستماتیک در رژیم هستند در تهران هلوهوش 83 هزار نفر هستند که اینا کارت فعال دارن. در شهرستان های تهران و کرج و اطراف هم 52 هزار نفر هستند که اینا کارت فعال دارن و به انواع مختلف در اجتماع هستن، کارت بسیج فعال دارن. حالا این کارت بسیج، بعضی از اینها فقط کارشون به اصطلاح اخبار شرایط جامعه رو برسونن، مخبرن، جاسوسن، جاسوس، حتی اینجوری به شما میخوام خیلی راحت بگم که جاسوس خانواده خودشون هم هستن. یعنی به قدر اینها تحت شرایط و مغشوش قرار گرفتن که به هر چیز جنبنده شک کنن و سریعا این رو اطلاع بدن. سوال اول شما که فرمودید، به اصطلاح در ریزش هایی که از سال 88 شروع شد و به اوج خودش در آبان 98 رسید و
وقتی که نیروهای بسیج واقعا اون کسایی که اندک فکری در سر داشتن و هنوز میتونستن به فکر خودشون متکی باشن، اینها به این نتیجه رسیدن که نظامی که اومده بود برای مردم رفاه ایجاد کنه، اومده بود برای مردم رو به مقام انسانیت برسونه، برق و آب و فلان و اینها رو مجانی کنه، با شعارهای پوپولیستی بالاخره شکل گرفته بود. این نظام بعد از 40 سال، یک عمر 40 سال عمر کمی نیست، این نظام الان چی داره برای عرضه کردن جوش شعار دادن؟ ولی ببینید شهیاد عزیز، سوال من شهیاد عزیز اجازه بفرمایید، سوال من اینه، خیلی کوتاه بفرمایید، مثلا در تهران میدون ونک، مثلا هر جای تهران یا کرج، وقتی که مردم اومدن به خیابون، بسیج چطور وارد عمل میشه با این موتورها، با اینا کی فرمانده هست، به چه شکل عمل میکنه؟ خیلی کوتاه بفرمایید اگر میشه. بله، بسیج سه مرحله وارد میشه. مرحله اول زمانی است که نیروهای انتظامی وارد عمل میشن. نیروهای انتظامی یا همون گارد به اصطلاح ضد شورش وقتی وارد میشه، بسیجی ها اون مقطع کاری انجام نمیدن، فقط بین مردم رخنه میکنن و سعی میکنن لیدرها رو شناسایی کنن. حالا به هر طریقی اون شناسایی انجام میشه، عکس و فیلم تهیه میکنن و کارشون اینه، هیچ کار دیگه انجام نمیدن. گروه دوم زمانیه که اعتراضات از دست نیروی انتظامی خارج میشه، تحت هر شرایطی، خب اگر نتونست جمع کنه، گروه دوم میاد برای بهانه جویی، برای بهانه درست کردن. گروه دوم میاد شروع میکنه به آتش زدن، به تخریب و هم نوا کردن سایرین با خودش. این گروه هم اکثرا نقابدار هستن و کسی اینا رو نمیتونه شناسایی کنه، به صورت خیلی ساپورت لباس میپوشن و مردم باید اشتباه نکنن، فکر نکنن که هر کسی به اصطلاح ریششو تحریش میذاره بسیجیه و هر کسی ریششو از ته میزنه یا شش تیغه میکنه این بسیجی نیست. این اشتباه رو از ذهنتون باید پاک کنید مردم عزیز. چه بسا افرادی هستن کنار شما، حتی فوش میدن به نظام، ولی اینها در قالب بسیج اومدن که مأموریت خودشون رو انجام میدن. شهریاد عزیز، وقت ما به پایان رسید، گفتنی ها بسیار است. با سپاس بسیار از شما و خود شما مشاره کردن، همینطور محمد عزیز، که همه این ترفندها به مرور در برابر اون چی که مردم انجام داده و انجام میدن رنگ باخته، تمام این ترفندهای مختلفی که شهیاد عزیز اشاره کرد و اون چی که در آبان ماه 98 روی داد، همه اونهایی که بررسی کردن این رویدادها رو به عنوان نقطه عطفی در تاریخ معاصر ایران از اون نام بردن. سپاس داریم شهیاد عزیز، به امید دیدار در شماره‌های آینده تفسیر خبر. و سپاسگزار شما هستیم محمد گرامی در تهران. و هشدار دیگه به بسیجی ها که به اطراف بنگرید، این حکومت برای مردمان چه آورده که شما به خاطر حفظ اون تا به امروز تلاش کردید، حفظ حکومتی که بی تردید نخواهد. با امید به فردای بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز و تابشان بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد. ایران هرگز نخواهد.